به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. در این جلسه قراره درباره یکی از مباحث بسیار بسیار مهم در حوزه علوم غریبه در نوشتن طلسمات، ساخت وفق‌ها صحبت کنیم. درباره عدد ابجد. توی فضای مجازی درباره عدد ابجد صحبت‌های زیادی شده، اما این صحبت‌ها حقیقتاً چیزی نیست که به درد شما بخوره اگه قرار باشه ساحر بشید. و اونقدری هم که باید روش مانور داده نشده، چون عدد ابجد بسیار مهمه. شما میخواید وفق بسازید تو ندونید ابجد چیه، نمیشه. شما میخواین طلسم بنویسید، خیلی طلسم‌ها فقط اعداد هستن، جهان ما بر اساس اعداد دارن جلو میرن و اگر نفهمید که ابجد چیه، طبیعتا شاید بتونید طلسمات رو بنویسید اما فهمی از طلسمات نخواهید داشت. انشاءالله یک پلیلیست هم ما خواهیم گذاشت توی کانال درباره عدد ابجد به صورت مفصل خواهیم صحبت کرد. صحبت‌های بسیار زیاد، نکات بسیار زیاد رو خواهیم گفت که هیچ جا پیدا نخواهد کرد تا بتونید طلسماتی بسیار قدرتمند رو هم بسازید و هم بنویسید تا مشکلات خودتون و دیگران حل بشه. خب عزیزان، ما سه نوع عدد ابجد داریم: ابجد کبیر، وسیط و صغیر. ابجد کبیر کاربردش خیلی بیشتر از وسیط و صغیره، نه که اونا کاربرد ندارن، دارن، در جای خودش هم بهتون خواهم گفت، اما بالغ بر 80-90% کار ما با ابجد کبیر. ابجد کبیر براتون مثال بزنم، توی طالبینی، توی به دست آوردن طبع فرد، توی به دست آوردن اون صفحه‌ای که قرار روش طلسم رو بنویسیم، مثلا مس باشه، پوست آهو باشه، پوست بز باشه، کاغذ باشه یا هر چیز دیگه. این که مثلا ما به کدوم سمت رو ببریم برای نوشتن طلسم، بر اساس عدد ابجد میتونیم محاسبه کنیم. باید مثلا برای فلان شخص به سمت مثلا شرق طلسم بنویسیم، به سمت غرب بنویسیم، شمال بنویسیم یا جنوب بنویسیم. پس طبعا اگه عدد ابجد رو نتونیم محاسبه کنیم، فهم و درکی از اون نداشته باشیم، این کار امکان پذیر نخواهد بود. چون همه طلسمات اینجوری نیست که رو به قبله نوشته بشه. خب خیلی از دوستان برای که کار ساده بشه میگن آقا طلسم مثلا الوی دو رحمانی رو به قبله بنویسید، مثلا طلسم سفلی رو پشت به قبله بنویسید، پشتتون رو به قبله کنید. اما این جامعیت نداره، چون میخوان کار ساده بشه اینجوری میگن تا عوام پسندانه تر بشه. کاربرد دیگهش در طلسماته، توی وفق‌های خیلی خیلی مهمه. توی سرکتاب، آموزش تخصصی سرکتاب بهتون خواهم داد، خیلی کاربرد داره. خب در این جلسه ما درباره عدد ابجد کبیر صحبت میکنیم، بهتون میگیم هر حرف چه عددی به اون اختصاص داره، این اعداد چگونه کنار هم میشن، مثلا کلمه الله، مثلا کلمه علی، کلمه کریم یا ذکر بسم الله الرحمن الرحیم چگونه عدد ابجد کبیرش محاسب میشه. یواش یواش برید جلو، این اعداد توی ذهنتون جا میگیره و دیگه نیازی هر دفعه محاسبه کنید. بنابراین با گذر زمان خیلی از طلسمات برای شما وضعیتشون روشن میشه که موکلش چیه، اصلا چه پیامی داره میرسونه و هدف از نوشتن اون طلسم چی بوده. خب عزیزان، برای اینکه متوجه بشید خیلی واضح هر حرف چه عددی داره برای ابجد کبیر ما به اون اختصاص میدیم، روی تخته به شما نشون خواهم داد. خب عزیزان، جدول ابجد کبیر رو مشاهده میکنید. من حالا به ترتیب براتون میخونم هرچند که توی تصویر واضحه. الف رو با 1 نشون میدیم، ب 2، جیم 3، دال 4، ه 5، واو 6، ز 7، ه 8، ت 9. به همین ترتیب میره جلو تا عدد 1000. دقیقا از 1 شروع میشه و به 1000 ختم میشه توی ابجد کبیر. خب معادلاش میدونید که ما تو عربی گشپج نداریم. هر جا که پ بود رو با ب جایگزین میکنیم، هر جا چ بود با ج، هر جا ژ بود با ز و هر جا گ بود با کاف. حالا نکته چیه عزیزان؟ بعضی از کلمات عربی مثلا اولش ال داره، الف و لام داره. مثلا میگن الکریم، الغنی، الوهاب. شما وقتی میخواید عدد ابجد اینا رو حساب کنید، اون ال اول یعنی اون الف و لامه رو حذف کنید، فقط کریمه رو عدد ابجدش محاسبه کنید. مثلا الغنی، شما ال اول رو حذف کنید، فقط غنی رو عدد ابجدش رو محاسبه کنید. اگه با ال محاسبه کنید غلط خواهد شد. نکته دیگه که با بهتون بگم اینه که توی کلماتی مثل الله که تشدید داره، الله اگه یادتون باشه بالای تشدید ما الف میذاریم، این الف خونده نمیشه. الله متشکل از الف، لام، لام و ه هست که مجموعاً جمع اینها میشه عدد 66، یعنی الف 1، سی با سی 60، 5 و 1
6 میشه 66. پس عدد ابجد کبیر کلمه مقدس الله 66. خب همونجور که توی تصویر مشاهده میکنیم، مثلا عدد ابجد کلمه علی عین لام ی که روی هم جمعش کنیم میشه 110. یا مثلا کلمه کریم که متشکل از کاف، ر، ی و میم هست، مجموعاً عدد ابجد کبیرش میشه 270. پس اصول کار خیلی ساده است. برای هر حرف شما عددش رو می‌نویسید، نهایتا حروف با هم جمع خواهد شد. عزیزان برای قسمت گشپش براتون مثال بزنم. مثلا نام پریسا اگه مثلا باشه، باید به جای پ عدد ابجد ب رو جایگزین کنید، یعنی 2. خب دیگه ر و ی و سین رو ما داریم و مشکلی وجود نداریم. مثلا برای کلمه ژاله، ژ رو با ز جایگزین کنیم، یعنی میگیم ز کجاست، میان اینجا عدد 7 و 7 رو ما جایگزین میکنیم و نهایتا با 1 جمع میشه و عرضم به حضورتون ه. پس خیلی ساده است. هر حرف رو شما تفکیک میکنید، عدد ابجد کبیر زیرشون مینویسید، با هم جمع میکنید. فقط توجه کنید مثل کلمات الله که استثناءاتی وجود داره، اون تشدید و بالاش که الف هست رو ما کاری بهش نداریم. برای تمرین میتونید ذکر مقدس بسم الله الرحمن الرحیم رو بنویسید، تفکیکش کنید، حروف رو به صورت منقطع بنویسید و عدد ابجد هر کدوم رو بنویسید، با هم جمع کنید. نهایتا عدد ابجد کبیر کلمه بسم الله الرحمن الرحیم باید 786 بشه. اگه بتونید یه جدول خودتون تهیه کنید و اذکاری که پرتکرار مثل بسم الله الرحمن الرحیم، مثل کلمه کریم و مثل کلمه الله، اینا رو عدد ابجدش رو حساب کنید، همونجا بنویسید که دیگه نیاز نباشه هر دفعه محاسبه کنید. به مرور متوجه خواهید شد که اگه توی طلسم ما دیدیم عدد 66 وجود داره و بین 2 تا 6 فاصله نیست، منظور همون عدد ابجد کبیر کلمه اللهه. بازم عزیزان خدمتتون عرض می‌کنم کبیر 3 نوع است. ببخشید عدد ابجد 3 نوع است، کبیر هست، وسیط هست و صغیر هست. کبیر از اون دوتا مهمتره، نه که اونا اهمیت ندارن، ولی در نوشتن اوفاق، در نوشتن طلسم‌ها، در محاسبه تال درجه، تال طبع فرد و همچنین سر کتاب گرفتن، اونی که مهمه این جدوله، یعنی عدد ابجد کبیر که از 1 شروع میشه و به 1000 خط خواهد شد. انشالله یک پلیلیست تهیه خواهیم کرد و خیلی مفصل درباره اعداد ابجد صحبت خواهیم کرد، رابطهشون با کواکب و اصلا چجوری مثلا دال شده 4 و یا اینکه مثلا جز این جداول دیگه هم وجود داره که مثلا عدد ب 2 نباشه، عدد دیگه باشه و جز عدد ابجد کبیر باشه یا نه. چون ما ابجدهای منتسب به افراد متفاوت داریم، مثلا امام علی داریم، مثلا امام رضا رو داریم. خب اونا عدداتش متفاوته. شاید مثلا براتون تناقض پیش بیاد که توی طلسم کدوم رو ما باید استفاده کنیم. در مواقع و در زمان مناسب خودش بهتون توضیح خواهم داد. فعلا این جدول رو داشته باشید به عنوان عدد ابجد کبیر. ممنون که ما رو همراهی میکنید. یا علی.